نشست علمی روزانه آیت الله العظما سید صادق حسینی شیرازی روز یکشنبه 27 ذیحجة الحرام سال 1444 برگزار شد. در این نشست همچون روزهای گذشته ایشان به سوالهای حاضران در جلسه پیرامون مسائل مختلف فقهی پاسخ دادند. آیت الله العظما شیرازی در این جلسه علمی در توضیح عبارت نوراً فی الاصلاب الشامخه و الارحام المطهره در زیارت معصومین علیهم السلام فرمودند معنای این عبارت این است که شما در میان آبائتان تا حضرت آدم فجور وجود نداشته و نطفه حرامی در میان آنها پیدا نمی شود. ایشان در ادامه تاکید کردند که 14 معصوم علیهم السلام دو نوع خلقت داشتند، خلقت نوری و خلقت ظاهری، و روایات متواتر داریم که ذات نطفه آنها با ذات نطفه دیگران تفاوت دارد و فرق ایشان با ما در این است که نطفه آنها از نور خلق شده اما نطفه بشر از نور خلق نشده است. همانند آنچه که در رابطه با ماجرای انتقال نطفه به پیامبر اکرم در ماجرای خلقت حضرت زهرا سلام الله علیها روایت شده است. آیت الله العظما شیرازی همچنین در رابطه با ماهیت نطفه فرمودند اگر گفته شود چون نطفه یکی از نجاسات است پس ما بشر معمولی از نجاست خلق شدیم، تعبیر درستی نیست، چون نطفه بشر معمولی هم تا زمانی که داخل بدن است نجس نیست و وقتی از بدن خارج می شود حکم نجس دارد. همانند خون که تا وقتی در داخل بدن است نجس نیست و زمانی که از بدن خارج شد حکم نجاست را خواهد داشت. با هم فرمایشات آیت الله العظما شیرازی را ببینیم و بشنویم. همینه، ظاهرش همینه. نورم فل اصلاب شام خبال حاضر مطهره. یعنی شما آبائتون تا حضرت آدم فجور توش نبوده. نطفه حرام درش نبوده. نطفه نور بوده. اون حالی مسئله دیگه است که این 14 معصوم اینا دو خلقت دارن. یه خلقت نوری ما هم خلقت ظاهریشو میگیم از این نطفه متعفنی که بالا انسان. آره خب قطعا یقینا اشکال نداره. نه نه اینکه نطفه نیست، اصلا نطفه خارج که میاد نجسه، در داخل که نجس نیست. نه ما میخوام بگیم اصلا این نطفه نه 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 اتفاقا تو روایات داره نطفه، روایت داره همین نطفه است، روایت داره نطفه، اما این نطفه طاهره و اینکه نطفه نجسه، منی نجسه، منی وقتی که خارج میشه نجسه، داخل که نجسه، خون تو داخل بدن نجسه؟ نه پاکه. ها اون نطفه هم پاکه، از داخل به داخل که اصلا نجس نی، یعنی تا ها فرقش اینه، فرقش اینه ذاتش فرق میکنه. آه معلوم، اون که دلیل داره، روایت متواتر داره که ذات این نطفه فرق میکنه با نطفه دیگران. اما معنای این که نطفه از این نطفه نجس که ما ها ازش درست میشیم این تعبیر درست نیست. بشر عادی از نطفه نجس درست نمیشن، چون نطفه خودش طاهره، از داخل به داخل که منتقل بشه و نجس نیست، یا اگه بیرون اومد نجسه، مثل خون میمونه. فرقش اینه که امام از یک نور خلق شدن، ما از نور خلق نشدیم. هم نجس نیست، آها. هم مثل همین نطفه مردم نیست. اصلا نطفه نجس نیست، نطفه مردم نجسه؟ بله؟ نطفه مردم خلاص. پس با امامش فرقش اینه که اونا از نور نطفه شون خلق، نه نطفه نیست، از نور خلق شده. نطفه بشر نه، از نور خلق نشده. چی؟ این معناش نیست، نه، چون روایت داره نطفه، بسی حضرت زهرا داره نطفه. سایر موارد فقهی مطرح شده در این نشست توسط آیت الله العظما شیرازی به این شرح بود: موارد کاربرد اصالت عدم نقل، اصول عملی و استصحاب قهقرایی، احکام توتن در صورت تغییر محل سکونت، حکم علم اجمالی در موضوعات، فرق قاعده فراغ و قاعده تجاوز، حکم وضوء و غسل زمانی که انگشتر در دست است، موارد واقعی یا ظاهری بدون احکام، معنای اضرار و تضرر،
حکم حج شخصی که در بین اعمال از دنیا برود، حکم تزاحم استطاعت و حج نیابتی و تشریح معنای تعبیر امعبیها برای حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها از دیگر مواردی بود که در این نشست علمی توسط آیت الله العظما شیرازی به آنها پاسخ داده شد. لازم به ذکر است که سلسله نشست‌های علمی آیت الله العظما سید صادق حسینی شیرازی دامزلو به صورت روزانه در بیت معظم الله در شهر مقدس قم خیابان چهار مردان کوچه 6 رأس ساعت 11:15 به وقت محلی برگزار می‌شود و شما می‌توانید به صورت مستقیم از شبکه امام حسین علیه السلام بیننده این نشست علمی باشید.